خب سلام دوستان عزیز گرامی من. در یک شب زنده‌داری دیگه، یک برنامه جذاب دیگه در خدمتتون هستیم. من عمادم ساب 8 و موضوع برنامه امشبمون چیزی نیست غیر از درست آرزو کردن. تو برنامه قبلی گفته بودم که در مورد درست آرزو کردن، اصلا درست آرزو چیه و درست آرزو کردن چیه، گفته بودم که حتما در موردش باهاتون صحبت میکنم، چون واقعا یکی از صحبتهایی بود، یک مطلبی بود، یه موهبتی بود که مطرح شدن این سوال تو ذهن من باعث شد که خیلی چیزا تو زندگی من تغییر کنه. داستان برمیگرده به 20-25 سال پیش، شاید هم بیشتر، که از پدرم یه جمله بهم ارث رسید. البته پدرم در قید حیاته، شات اوت تو پدر، و یه داستانی رو برام تعریف کرد که نتیجه اخلاقی این داستان این بودش که درست آرزو کن. چون من همیشه میگفتم که وای من میخوام پولدار شم، من میخوام بنز داشته باشم، من میخوام فلان داشته باشم، من میخوام آدم مشهوری باشم. اون موقعی که من مثلا میخوام آدم مشهوری باشم نمیدونستم شهرت با محبوب بودن چه فرق میکنه یا منفور بودن چیست. پدرم یه داستانی برام تعریف کرد، خیلی کوتاه براتون تعریفش میکنم. داستانش هم اینجوری نبودش که بگه یه روزگاری یه همچین آدمی بود و اینا. میگفتش، یعنی گفتش چون هنوز سوشمه، وقتی میخوام پولدار شم یه معنی میده. اگه گفتی چه معنی میده؟ گفتم که میخوام پولدار شم دیگه. حالا یادم نیست دقیقا چه جمله‌ای گفتم، ولی گفتش که باشو بیا. از تو آشپزخونه با هم، یادم دقیقا رفتیم تو اتاقش، دستشو کردش تو شلوار که روی جا لباسی بودش، پول در آوردش، یه 1000 تومانی به من داد. دست پولش هم موقع زیاد از کارت استفاده نمیشد. دستش گرفت گفت من پول دارم، تو هم پول داری، ولی تو 1000 تومن پول داری، من مثلا 200,000 تومن پول دارم. متصدی پمپ بنزین، اون کسی که تو باجه وای میسته، اونم پول داره، تو دستش پوله، تو جیبش پوله، ولی فرقش با من و تو اینه که تو 1000 تومن پول داری، من 200,000 تومن پول دارم. اون 1,000,000 تومن پول داره ولی پولش مال خودش نیست، و 1000 تومنی که پول تو داری پول خودت الان، ولی از پدرت بهت رسیده، و این 200,000 تومنی که من دارم از بیزینسی که دارم بهم رسیده. اون موقع این داستانو، یعنی از اون بار اولی که من اینو شنیدم، فکر کنم 9 سالم 10 سالم بود، تا موقعی که باشون زندگی میکردم، یعنی تو 18-19 سالگی، این داستانو بارها شنیدم به مدل‌های مختلف. ولی 23-4 سالم بودش که اینو لمس کردم و شروع کردم درست آرزو کردن، و این مفهوم رو سعی کردم به آدمای دورم، به شاگردام، به پارتنرم و کسایی که برام ارزش داشتن گوشزد کردن که درست آرزو کن، یا براشون حداقل باز میکردم که این چیزی که میخوای دقیقاً چی میخوای. و همه اینو برمیگرده به اون صحبتی که من تو برنامه قبلی ازتون پرسیدم که دقیقاً با خودتون رو راست باشین که دقیقاً چی میخواید و میخواید چی باشید. درست آرزو کردن دقیقاً همونه. من میخوام معروف شم. من میتونم معروف بشم به خشن‌ترین مرد ایران،
من میتونم معروف بشم به لاشی ترین پسر روی زمین. من میتونم معروف بشم به بهترین مربی روی زمین. من میتونم مشهور بشم به خفن ترین وکالیست استیج های دنیا. این که دقیقاً من میخوام معروف بشم و همین جمله رو به خود تکرار کنیم، هم تو رو به سمت مسیر غلط میبره، هم مسیر رو طولانی تر میکنه و در نهایت زمانی که به اون شهرت رسیدی اصلا نمیدونی به اون شهرت رسیدی. تو میخواستی مشهور شی و زمانی که مشهور شدی شهرتت به نامیه که دوستش نداری. تو هیچ وقت اینو نمیخواستی که مثلا به یه قاتل شهرت داشته باشی، تو میخواستی به یه آرتیست مشهور باشی. بکنم مثالای خیلی راحتی براتون بذارم که قشنگ میتونید لمس کنید که من در مورد چی دارم صحبت میکنم و اصلا چرا من یه برنامه مجزا برای این ساختم که درست آرزو کنیم. یک، اینکه تو روابطمون این درست آرزو کردن و آرزو شکل دادن تو ذهن مخاطبمون خیلی مهمه. یکی اینکه برای خودمون از همه مهمتره. اینکه تو به یه دختری که باش تازه آشنا شدی میگی که میخوام خوشبختت کنم، آرزو تو اینه که خوشبختی، یعنی خوشبختی و تو آرزوهایی که خودت که اون لحظه داری میکنی، تو این میبینی که پولدار باشی، یه خونه داشته باشی، یه ماشین داشته باشی، با هم لب ساحل دارید مثلا تو ویلای ساحلتون قدم میزنید، ولی تو ذهن اون دختر میتونه این باشه که یه رابطه‌ای داشته باشه که شوهرش یا دمپرش نباشه و هدفهای خودش رو دنبال کنه و اصلا از هوای ساحلی و ویلای ساحلی هم خوشش نمیاد. پس خیلی مهمه که تو روابط اجتماعیمونم این درست آرزو کردن رو هم درست بیان کنیم، هم بخوایم از طرف مقابلمون که آرزویی که میکنه دقیقاً چیه. حالا این درست آرزو کردن مراتبش چه شکلیه، به چه کارمون میاد، چجوری ازش میتونیم استفاده کنیم و چجوری میتونیم با انتقال دادنش به آدمایی تو زندگیمون و با آدمایی که میخوایم باشون بیزینس کنیم، باشون ارتباط برقرار کنیم، میخوایم باشون بریم تو رابطه، با خانوادهمون چه تاثیر مثبتی میتونه برامون داشته باشه. یعنی کل این صحبتی که داریم میکنیم این نیست که من بیام یه سری مطالب رو بهتون بگم که فقط بدونیم که خب باشه و درست آرزو کردن یه مطلبه. نه، کارایش چجوریه. خیلی راحتش میتونم بهتون بگم که مثل منیج کردن اهداف کوچک به بزرگ، تبدیل کردنشون به اهداف بزرگ، که شما یه دفتر کاغذ میذارید جلوتون و شروع میکنید نوشتن. خب من برای خواننده شدن نیاز دارم که وکالیست خوبی باشم، پس باید برم کلاس ثبت نام کنم. من نیاز دارم که به ظاهرم بیشتر برسم. من نیاز دارم دایره لغات و ادبیاتمو بهتر کنم. من نیاز دارم که مارکتینگ خوبی رو برای خودم تو سوشال مدیا و جامعه‌ام به وجود بیارم. اینا همه اهداف کوچیکیه که به اهداف بزرگ میرسه. وقتی که تو رسیدی و به یه خواننده خفن رسیدی توی کشور خودت، آرزوی بعدیت میرسه که میشه که میخوام اینترنشنال یه خواننده خفن باشم. خب اول از همه بعد از همه اهداف کوچیک قبلی زبانمو قوی کنم، وکالمو بتونم با اکسنت خیلی خوب اجرا کنم، پس کارم 2 برابر میشه. باید بتونم انگلیسی و حالا به هر زبان دیگه که میخوام اینترنشنال باشم فیلینگ داشته باشم، یعنی مثل یک اروپایی فکر کنم، مثل یک آفریقایی فکر کنم، مثل یک عرب فکر کنم، مثل هر کشوری که میخوای به رزومه خود اضافه کنی. باید مثل اونا بتونی حس کنی. تو نمیتونی از کف ایران پشتی بری تو کف آمریکا و احساسات ایرانی تو اونجا بیان کنی. خب به گوشش آشنا نیستش. تو نمیتونی مثل اونا اسلنگ باشی، نمیتونی همون هوایی رو لمس کنی که اونا لمس میکنن، پس نمیتونی بهشون هیچ فیلینگی رو القا کنی. فقط میتونی یه ریتمی رو بهشون القا کنی، حالا یا باش حال میکنن یا باش حال نمیکنن. پس درست آرزو کردن یعنی درست هدف چیدن. من مقوله رویا و آرزو رو جدا میکنم و الان هم در موردش صحبت میکنم، چون یه خواهشی ازتون دارم. خیلی دوست دارم، الان میدونم تعداد دنبال کننده هم
زیاد نیست. در این لحظه که دارم این ویدیو رو میگیرم 57 تا سابسکرایب دارم. دوستان عزیز من، کسایی که قراره باشون یه سری مسیر خفن رو با هم آسفالت کنیم و برسیم به قله‌های ترقیمون. ولی از همین 57 تا که یکیش خودمم با یه اکانت دیگه، دوتاش دوستای نزدیکم، ازشون خواهش کردم که منو سابسکرایب کنن و یکیش مادرمه و یکیش هم سیامک، کسی که سولار میرم پیشش، بهش گفتم سابسکرایبم کنه ببینم رو وی پی ان آلمان سابسکرایب میکنم سابسکرایب میپره یا نه. پس من از 57 تا عملاً 50 تا سابسکرایب دارم و از شما 50 نفر میخوام که برام کامنت کنید فرق بین آرزو و رویا چیه. خیلی واقعا دوست دارم بدونم اینو. یعنی الان جامعه من، درسته من بلند پروازی دارم میکنم، میخوام کل جامعه ایران پیشرفت کنه، باشون صحبت کنم، براشون برنامه بسازم، ولی فعلا که ما همین 51 نفریم، شما 50 تا و من یک نفر، اونا که خانواده من، شما هم خانواده درجه 2 من هستید. ازتون خواهش میکنم برای رشد خودم و خودتون و بهتر شدن روند کاری من و من بگید فرق بین رویا و آرزو برای شما چیه. برای من رویا پرداختن به آرزویی که من تو ذهنم دارم دنبالش میکنم و راههای رسیدن بهش کاملا غیر منطقیه. مثال میزنم، من آرزو دارم که برای 10,000 نفر رو استیج آهنگ یک لحظه رو اجرا کنم و با من لبخونی کنن. حالا من وقتی با قیافه الانم، با همین حالت خودم رو تصور میکنم که دارم روی استیج برای 10,000 نفر اجرا میکنم، این رویاه. چون من الان جلوی دوربین برای 57 نفر سابسکرایبر دارم صحبت میکنم. پس با این قیافه، با این سیبیل ناقص و در این شب زنده داریم، من قرار نیستش که برم روی استیج برای 10,000 نفر اجرا کنم. پس این رویاه و پرداختم بهش میشه رویا پردازی. این که من با همینا رو هی با خودم دوره کنم که دارم اجرا میکنم، اونام دارم با من میخونن. اصلا ترک یک لحظه این من هنوز ریکورد نشده، ساخته شده ماکتش ولی هنوز ریکورد نشده که بخواد اجرا بشه و من حداقل باید 100 تا آهنگ داشته باشم که بخوام برم یک لحظه رو روی استیج اجرا کنم. پس این میشه رویا و پرداختن بهش. رویا و رویا پردازی از آرزو دور نیست. آرزوی من 1 سال آینده همین 10,000 نفر و اجراست، ولی پرداختن بهش با این احوالات الانم میشه رویا و رویا پردازی. برای من فرقش اینه. ولی ازتون یک جمله تو کامنت میخوام که اینو به یک جمله خیلی کوتاه و قشنگ و تمیز و کچی بتونیم به هم دیگه انتقالش بدیم.